چی گونه که لایق شیرالی میگوید در جهان همه چیز گم کرده است. کسی بخت جوان، کسی تخت روان، کسی نیم نان و کسی نصف جهان گم کرده است. جان و جگر، شور و شرر، مال پدر پند پدر گم کردند. یکی نشان گم کرده است، دیگر خود به نشان گم کرده است. لیک میگوید جناب لایق از تمام این آن گم کردگان زیش روتر نیست در روی جهان. زان که گم کرده زبان مادری حرف گوید با تو با چندین زبان. این شعر اول همون شعری به نهایت مشهوره که در زیر هر یک نوارهای ما در شرح‌ها می نویسند زهر باد و شیر مادر بر کسی که زبان مادری گم کرده است. این اولی همون شعر است. سخنهای کمتر تیز، سخنهایی که نه همه وقت جا دارد برای آنکه هر سبب ها میتواند سبب شود که زبان تاجیکی ندانند بعضی ها نوابسته به آنه که تاجیک هستند. اما در بعضی حالت ها دیگر سخن جای ندارد، جایگیر شده نمیتواند. تنها همین سخنهای تیز، تند